آغاز امپراتوری عثمانی در افسانه ها پنهان است و به معنای واقعی کلمه با یک رویا آغاز شد. یک شب اولین سلطان یعنی عثمان در خانه شیخی به نام ادبالی خوابیده بود که دید ماهی از سینه آن حضرت برخاست و در سینه خودش فرو رفت. سپس درختی از ناف او جوانه زد و سایه آن جهان را فرا گرفت. زیر این سایه کوه‌ها بود و از پای هر کوه نهرها سرازیر می‌شد. برخی از مردم از این آب‌های جاری می‌نوشیدند، برخی دیگر به درخت‌ها آب می‌دادند، در حالی که برخی دیگر باعث جاری شدن چشمه‌ها می‌شدند. وقتی عثمان از خواب بیدار شد، خوابش را به آن مرد تعریف کرد. مرد مقدس گفت: عثمان پسرم، مبارکت باشد، زیرا خداوند منصب شاهنشاهی را به تو و اولادت داده است و دخترم ملهون همسر تو خواهد بود. این افسانه برای اولین بار در اواخر قرن 15 یک قرن و نیم پس از مرگ عثمان در سال 1323 میلادی مطرح شد و به یکی از قوی ترین اسطوره‌ها در مورد بنیانگذار امپراتوری عثمانی تبدیل گردید. موفقیت عثمان و نوادگانش به قیمت از دست رفتن قدرت رقبای آنها در بالکان، آناتولی و حتی فراتر از آنجا بود. در حدود سال 1300 آنها تنها یکی از گروه‌های قبیله ترکمان یا ترکان اوغوز از آسیای مرکزی بودند که برای کنترل آناتولی، سرزمینی بین دریای سیاه، مدیترانه و اژه رقابت می‌کردند. این سرزمین بخشی از امپراتوری روم بود که پس از انشاب بین شرق و غرب به امپراتوری بیزانس تبدیل گردید. کنستانتین کبیر پس از به قدرت رسیدن در سال 324 میلادی پایتخت امپراتوری جدید خود قسطنطنیه را در کنار تنگه بوسفور تأسیس کرد. بیزانس در اوج خود شامل بالکان، شرق آناتولی، سوریه و حتی فراتر از آنجا میشد. قبایل ترکمان برای قرنها مدتها قبل از عثمانی‌ها مهاجمانی جسور در مرزهای شرقی امپراتوری بیزانس بودند. یکی از موفق‌ترین موج‌های اولیه ترکان اوغوز ترک‌های سلجوقی بودند و در زمانی که بیزانس به دلیل اختلافات داخلی در قسطنطنیه تضعیف شده بود، به عنوان بخشی از مهاجرت طولانی عشایر دامدار به تدریج از آسیای مرکزی به خاورمیانه و آناتولی حرکت کردند. ترکان سلجوقی با مقاومت اندکی مواجه شدند و در سال 1071 تحت فرمان سلطان خود آلپ ارسلان، ارتش بیزانس به فرماندهی امپراتور رومانوس چهارم دیوژن را در نبرد ملازگرد در شمال دریاچه وان شکست داده و راه را برای ترک‌ها باز کردند. مهاجران عملاً بدون مانع به سمت غرب پیشروی نمودند. اسلام با ترکان سلجوقی به آناتولی عمدتاً مسیحی رسید. ترکمان‌ها از قرن نهم زمانی که با مسلمان‌های سرزمین‌های عرب ملاقات کردند، اسلام را پذیرفتند. مهاجرت آنها به آناتولی یک رویداد مهم بود. در زمان جانشینان آلپ ارسلان، سلجوقیان خود را در آناتولی مستقر کرده و پایگاه خود را نچندان دور از قسطنطنیه در نیکایا ایزنیک امروزی ساختند، تا اینکه با تصرف آن شهر در اولین جنگ صلیبی در سال 1097 آنها مجبور به عقب نشینی به قونیه شدند. دانشمندیان که در ابتدا قدرتمندتر از سلجوقیان بودند، بخش وسیعی از قلمرو را در شمال و مرکز آناتولی تحت کنترل داشتند. در شمال شرقی امیرنشین بنی سلدق از ارزروم و منگوچک‌ها از ارزنجان و در جنوب شرقی آل آرتوق امرای دیاربکیر بر سرزمین‌های خود حکومت کردند. در شمال سوریه در منطقه کلیکیه ایالت‌های ارمنی و دولت‌های صلیبی قرار داشتند که از جنوب با دولت‌های مسلمان ممالیک به پایتختی قاهره هم مرز بودند. آناتولی از نظر قومی و فرهنگی با جمعیت‌های دیرینه کرد، عرب، یونانی، ارمنی و یهودی ترکیب شده بود. در طول قرن بعد سلجوقیان قلمروهای همسایگان ضعیف خود را جذب کردند و در سال 1176 سلطان آنها قلیچ ارسلان دوم ارتش امپراتور بیزانس مانوئل اول کمننوس را در محلی معروف به نام میریوکیفالون در شمال دریاچه اغردیر شکست داد. اوایل قرن 13 دوران شکوفایی سلجوقیان روم بود. انتخاب این نام نشانگر جغرافیای روم به معنای سرزمین‌های روم شرقی و تمایز با امپراتوری بزرگ سلجوقیان در ایران و عراق بود. روابط پایدار بین بیزانس و سلجوقیان روم این امکان را به آنها داد که بر تأمین امنیت مرزهای شرقی خود تمرکز کنند. اما این تعادل زمانی که موج دیگری از مهاجمان از شرق به راه افتاد از بین رفت. مغول‌ها به رهبری نوادگان فاتح مخوف چنگیزخان سرزمین جانشین‌های امپراتوری سلجوقی بزرگ را که در مسیر آنها قرار داشت غارت کردند. همانطور که پیروزی سلجوقیان در ملازگرد در سال 1071 به فروپاشی حکومت بیزانس در آناتولی صورت بخشیده بود، پیروزی مغولان بر ارتش سلجوقی در سال 1243 میلادی در محلی به نام کسداق نزدیک سیواس پایان استقلال را برای سلجوقیان پدید آورد.
حکومت قدرتمند آنها در قونیه به خراجگزار مغول تبدیل گردید که مقرشان قراقروم مغولستان در آسیای مرکزی بود. سالهای بعدی پرتلاطم بود، زیرا پسران آخرین سلطان مستقل سلجوقی کیخسرو دوم در مورد میراث اختلاف داشتند. اگرچه در ربع آخر قرن 13 سلسله ایلخانیان مدیریت مستقیمی را تحمیل کردند، اما کنترل ایلخانیان در آناتولی هرگز چندان قدرتی نداشت، زیرا آنها مانند سلجوقیان درگیر اختلافات داخلی بودند و همچنین به دلیل مقاومت ترک‌های آناتولی ممالک مصر و سوریه از جنوب به قلمرو آنها نفوذ کردند. در سالهای اولیه قرن 14 آناتولی به سکونتگاه نسل جدیدی از امارت‌های ترکان مسلمان تبدیل شد. در شمال غربی آناتولی در همسایگی با آنچه از بیزانس باقی مانده بود، امارت عثمان که بعدها به عنوان عثمانی‌ها شناخته شد قرار داشت. ما برای اولین بار در مورد عثمانی‌ها در حدود سال 1300 میلادی میشنویم، زمانی که یک مورخ معاصر بیزانسی میگوید در سال 1301 برخوردی نظامی بین یک نیروی بیزانسی و سربازانی به رهبری فردی به نام عثمان رخ داد. این نبرد با نام بافئوس نه چندان دور از قسطنطنیه در ساحل جنوبی دریای مرمره انجام و سبب شکست نیروهای بیزانسی شد. با این حال سالهای زیادی می‌گذرد تا قدرت عثمانی‌ها رقیب قدرت بیزانس گردد. عثمانیان اولین موج سلسله‌های ترکان مسلمان پس از مغول نبودند که در اسناد تاریخی ظاهر شدند. حکومت موقت گرمیان در سالهای 1239 و 40 و گارامانیان در سال 1256 بسیار قبلتر از نبرد عثمان با بیزانس در سال 1301 بر بخشی از منطقه حکم می‌راندند. افسانه‌های عثمانی حکایت می‌کند که رئیس قبیله‌ای به نام ارطغرل در شمال غربی آناتولی در سرزمین‌های بین امپراتوری سلجوقی ایلخانی و بیزانس مستقر شد و سلطان سلجوقی در قونیه به او زمین‌هایی در اطراف شهر کوچک سعود در شمال غربی اسکشهیر اعطا کرد. اگر تنها اثر باقی مانده از زمان عثمان، یعنی یک سکه بدون تاریخ، واقعی باشد، نشان می‌دهد که ارطغرل یک شخصیت تاریخی بوده است، زیرا عبارت ضرب شده توسط عثمان پسر ارطغرل را در خود دارد. از آنجایی که ضرب سکه در عرف اسلامی مانند غرب فقط به یک حاکم اعطا می‌شد، نشان دهنده ادعای عثمان به عنوان یک فرمانروا بود و نه یک رئیس قبیله. امارت‌های ترکمان در حالی که تحت فرمانروایی اسمی ایلخانیان بودند، به نام امیران خود سکه ضرب نمی‌کردند. عثمان کنترل زمین‌های بین مراتع پدرش در اطراف سعود و ایزنیک را به دست گرفته بود، اگرچه علی‌رغم محاصره طولانی بین سالهای 1299 و 1301 نتوانست خود ایزنیک را تصرف کند. گذشته از این احتمال که اولین سلطان عثمانی یک شخصیت تاریخی و یک مسلمان ترک در مرز بیزانس در شمال غربی آناتولی و پسر شخصی به نام ارطغرل باشد، اطلاعات دیگری از زندگی عثمان وجود ندارد. در شهر سعود یک مسجد کوچک و مقبره‌ای به نام ارطغرل قرار دارد که گفته می شود توسط پسرش عثمان ساخته شده و بعداً توسط اورهان پسر عثمان محصور شده است. از آنجایی که مسجد و مقبره هر دو آنقدر بازسازی شده‌اند که چیزی از شکل معماری اولیه آنها باقی نمانده است، نمیتوان آنجا را با اطمینان به عثمان نسبت داد. با این حال سعود تا به امروز زیارتگاه و محل برگزاری جشنواره سالانه برای بزرگداشت اولین روزهای عثمانی است. عثمان احتمالاً در سالهای 1323 یا 24 درگذشت و برای وارثان خود قلمرو قابل توجهی را در شمال غربی آناتولی برجا گذاشت.